تأسیس دولت سامانیان. پس از آنی که عرب‌ها مردمان ماوراءالنهر و خراسان را زیر سلطه خود درآوردند، بر زمین در این منطقه ها شورش ها زیاد گردیدند که کلانترین از آنها شورش ابو مسلم مقنع و رافع ابن لیث است. خلیفه های عرب برای پخش این شورش ها از اشرافان محلی استفاده می بردند. خلیفه های عرب بعدها مجبور گردیدند که وظیفه های دولتی را در ماوراءالنهر و خراسان به دست اشرافان محلی سپارند. در برابر نفوذ طاهریان در منطقه، سامانیان نیز صاحب نفوذ خاصی بودند و آنها برای پخش شورش رافع ابن لیث نقش ارزنده داشتند. اساسگزار این خاندان سامان خداد نام شخصی است که در بلخ زندگی میکرد و او در این شهر به خود آبروی خاصی داشت. شجره آنها رفته رفته به بهرام چوبینه میرسد. سامان خداد به اسد ابن عبدالله والی عرب خراسان خیلی خدمت‌های ارزنده میکند و از همین سبب او در آینده صاحب مرتبه‌های خاصی میگردد. او به خاطر اسد ابن عبدالله پسر خود را اسد نام میگذارد. اسد 4 پسر داشت: نوح، احمد، الیاس و یحیی. در آینده پسران اسد در شهرهای مختلف حاکم میگردند. مثلا نوح در سمرقند، احمد در فرغانه، یحیی در چاچ و استراوشن، الیاس باشد در هرات حاکم میگردند. بعد مرگ نوح برادرش احمد حاکم سمرقند و سرور خاندان سامانی میگردد. احمد هنگام زنده بودنش پسرش نصر را حاکم سمرقند تعیین کرده بود. سال 875 خلیفه عباسی معتمد به نصر حجت داد که این حجت نشان میداد که نصر سرور خاندان سامانیان و والی تمام ماوراءالنهر است. در این وقت در میان خاندان سامانیان ضدیت ها به میان آمد. در نهایت مناسبت نصر با یکی از برادران خود اسماعیل تیز و تند گردید. سال 888 دو برادر با هم جنگ کردند. اسماعیل در نهایت پیروز گردید. در نهایت نصر اسیر افتاد، ولی اسماعیل سامانی او را به قتل نرسانید و در وظیفه پیشترش گذاشت. اسماعیل سامانی میخواست که بخارا را مستقلانه اداره کند و در نهایت به مقصد خود رسید. سال 892 نصر وفات نمود و اسماعیل ماوراءالنهر را از بخارا اداره میکرد. سال 892 اسماعیل سامانی توانست که به دولت سامانیان اساس گذارد. او توانست که در دوره حکمرانیش امنیت و آسایشتگی را در کشور برقرار نماید. سال 893 اسماعیل سامانی به مقابل بادیه‌نشینان ترک لشکر کشید و خان آنها را با 15,000 سربازش اسیر گرفت. در همین سال او ولایت استراوشن را نیز به قلمرو خود همراه نمود. با اغوای خلیفه های عرب اسماعیل سامانی دولت صفاریان را از میان برد و در نهایت خود سال 907 از عالم چشم پوشید. اسماعیل سامانی توانست که
یک دولت متمرکز تاجیکی را تأسیس دهد و این دوره گلگون شکوفایی خلق تاجیک است.